امیدوارم که حالتون عالی باشه. کنارتون هستم با ساعت در زبان سوئدی که چجوری بتونیم به زبان سوئدی ما ساعت رو بگیم. خب کنار من باشید دوستای عزیزم. یادتون نره لایک و کامنت یادتون نره، حتما با دوستانتون شیر بکنید. خیلی پست با ارزشیه و با عشق بهتون تقدیم میکنم. خب بچه‌ها، هم برای اینکه سوال بپرسیم و هم برای اینکه پاسخ رو بدیم از فعل واره استفاده میکنیم که صرف شده فعل واره توی این جمله میشه ار. خب دوستان بریم سراغ ساعت و این رو بهتون میگم که خیلی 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 ساعت در زبان سوئدی جذاب هست و باور کنید که من خودم شخصا عاشق گفتن ساعت توی زبان سوئدی هستم و کلا خیلی هیجان زده میشم وقتی که میخوام اونو آموزش بدم. خیلی دوستتون دارم و یادتون نره که تا انتهای این پست رو ببینید. خب دوستان، ما از 2 کلمه پرسشی میتونیم استفاده بکنیم برای اینکه سوال بپرسیم که ساعت چنده. یکی از کلمه ها واد هست به معنی چه و کلمه بعدیمون هر mycket یعنی چقدر. در واقع وقتی میخوایم بپرسیم از چقدر که استفاده میکنیم، یعنی ساعت چنده. میخوایم بگیم ساعت چنده، در واقع منظور این نیست که ساعت چقدره، یعنی ساعت چنده. اونا از هر mycket استفاده میکنن. خب دوستان، فرم اولی که میتونیم استفاده بکنیم کلمه پرسشی واد هست که فعل واره هم که صرف شدهش میشه ار گذاشتیم و کلمه ساعت هم که کلا میشه کلوکن که اینجا ما میگیم کلوکن. خب الان من سوال میپرسم واد ار کلوکن که به صورت سریع که بخوام بگم میگم وای کلوکن. وای کلوکن یعنی دیرو عملا نمیخونم و میچسبونم که کلمه ها رو به هم دیگه. وای کلوکن ساعت چنده؟ و یا میتونم به یه شکل دیگه بپرسم، مثلا بگم hur mycket klockan, hur mycket är klockan, hur mycket klockan. در هر دو صورت این جمله 2 جمله هر دوتاشون درستن و اگر ساعت ما روند باشه به یک شکل خاص میگیم و اگر ساعت ما روند نباشه فرمش عوض میشه. خب مثلا من میپرسم وای کلوکن ساعت چنده؟ مثلا به فرض مثال ساعت 4. شما میخواین بگین که ساعت 4. من میگم وای کلوکن، شما میگین کلوکنر 4 ساعت 4. یا من میپرسم hur mycket klockan ساعت چنده؟ شما میگین مثلا میگین که klockan 5 ساعت 5. یا من میگم وای کلوکن یا hur mycket klockan، شما میگین که مثلا ساعت 2. میگین که klockan 2 ساعت 2. یا مثلا میگین ساعت 9 klockan 9. دوباره میگم وای کلوکن، مثلا شما میگین که ساعت مثلا 7 که klockan 7 ساعت 7. دوستای عزیزم، ساعت‌های روند رو کار کردیم. پست بعدی رو اختصاص میدم به ساعت‌هایی که روند نیستن. براتون آرزوی موفقیت میکنم. لایک و کامنت و شیر یادتون نره. خیلی دوستتون دارم. با دوستانتون به اشتراک بذارید حتما. و حالا شما لطفاً کامنت بکنید و بنویسید که ساعت 3 هست.